امروز همه دنیای اسلام باید قضیه فلسطین را قضیه خود بداند. این کلید رمزآلودی است که درهای فرج را به روی امت اسلامی می‌گشاید. مسئله دیگه مسئله فلسطینه که من یک کلمه عرض بکنم. فلسطین داره نشان میده که به حمدالله زنده است. فلسطین زنده است. برخلاف سیاست‌های آمریکایی و سیاست‌های پیروان آمریکا که خواستن مسئله فلسطین رو به فراموشی سپرده بشه، مسئله رو به دست فراموشی بسپرن که مردم اصلا یادشون بره یه سرزمینی به نام فلسطین و ملتی به نام ملت فلسطین وجود داشته. برخلاف خواسته اونها روز به روز مسئله فلسطین پررنگ‌تر شده. امروز جوانهای فلسطینی در سرزمین‌های 1948 زمین‌های در همون مرکز فلسطین اشغالی بیدار شدن، حرکت میکنن، تلاش میکنن، کار میکنن و این ادامه پیدا خواهد، بدون شک ادامه پیدا خواهد کرد. به توفیق الهی طبق وعده الهی پیروزی هم با مردم فلسطین خواهد.